ماساژ بدم؟ دست درد نکنه عبدالله خان. من 3 بچه بهت دادم، 90 هم تو راهه. پنبه خانم خواهشم باز شروع نکن. نمیکنم نگران نباش. تو این خونه کی برای حرف من تره خورد میکنه؟ خدایا صبر بده. خدایا یه صبرم به من بده. به من. کجا؟ میرم تسبیح بگردونم، خوابم خراب شد. دخترم، من تو رو درک میکنم. خیلی عادیه که آدم نگران بچهش باشه. با خون دل بزرگش کردی. من هیچ حرفی ندارم، اما بعد از یک مدت باید قبول کنی که بچه هامون فقط متعلق به ما نیستن عزیز دلم.